یه شب که بارون خیلی شدیدی می اومد ازش پرسید چقدر عجله داری؟ گفت میخوام به آخرین اتوبوس برسم. گفت خب من میرسونمت. پرسید مگه تو ماشین داری؟ گفت نه ماشین ندارم ولی چتر دارم. قدر کسایی که کنارتون هستن و با اون چیزی که دارن و در حد توانشون هست محبتشون رو نثارتون میکنن بدونید این آدما استثنایی هن و شاید هرگز واسهتون تکرار نشن. قدرشون رو بدونید.